وان پلاس با گوشی جدیدی برگشته به نام نورد 2 5G، گوشی که نسبت به سال گذشته به روز رسانی هایی داشته و شاید در دسته قاتلین پرچمدار قرار بگیره. در ادامه میبینیم که قرار میگیره یا قرار نمیگیره. سلام، من اهورا نیازی هستم. این ویدیو مال من نیست، محصول بسیار تازه عرضه شده، پس در ادامه قیمتی که میگم ممکنه با اون چیزی که وارد بازار ایران بشه و برسه دست مشتری متفاوت باشه، به سبب اینی که به هر حال سرمایه گذارهای کمتری این گوشی رو وارد میکنن. اصلا تو بخش کامنت ها اینو برام بنویسید که دوست دارین کدوم برند گوشی ها بیشتر تو بازار ایران کار بشه، گوگل پیکسل ها، ویوو، ریلمی، اوپو و یا حتی گوشی های گیمینگ. خیلی ارادت دارن، یه لایک هم پای ویدیو بزنید بابا. اگر به ظاهر نسخه سال گذشته آشنا باشید میبینید که این گوشی دقیقا همونه، ظاهر ابعاد عیناً همونه، پنل پشتی از جنس شیشه است و با گوریلا گلس 5 محافظت میشه، فریم میانی پلاستیکیه. مثل آیفون که یه دکمه سایلنت داره، اینم یه اسلایدر داره بین سه حالت زنگ، ویبر و سایلنت جابجا میشه که خیلی کاربردیه. متاسفانه استاندارد IP نداره و یه نکته خیلی جالب این قضیه داره. میدونید دریافت استاندارد رسمی IP برای گوشی هزینه برمی‌داره و عموم گوشی‌های میانرده قاتلین پرچم‌دار استاندارد رسمی ندارن، اما به نوعی یه عایق بندی دارن که در برابر نفوذ قطرات آب مقاوم باشن، مثل وان پلاس نورد 2 5G. نمایشگر نورد 2 5G عیناً همون نمایشگر سال گذشته است. 6.43 اینچ فول اچ دی 90 هرتز تخته، محتوای HDR 10 پلاس رو پشتیبانی می‌کنه. دوربین سلفی اون 32 مگاپیکسلی به صورت هول پانچ قرار گرفته. نسخه سال گذشته دوربین سلفیش دوگانه بود، یه دوربین عادی داشت یه دوربین اولترا واید. خب این نشون میده که دوربین سلفی کوچیک‌تری داره. نمایشگر بسیار خوبیه، کنتراست خوب، بیشینه روشنایی خوب، دقت رنگی بسیار بالا. بیشینه روشنایی اون 440 نیت در حالت دستی، در حالت اتوماتیک زیر نور مستقیم خورشید تا 630 نیت هم میره که خوبه، بد نیست. نورد 2 5G اسپیکر استریو داره، یکی در پایین یکی در بالا، همونیه که باهاش تلفن هم صحبت میکنی. کیفیت صدا خوبه اما حجم صداش بسیار خوبه. کیفیت اینطوریه که صداهای میانه رو خوب خیلی تولید نمیکنه، صداهای لو فرکانس یا صداهای باس داره اصلا خوب تولید نمیکنه، ولی صداهای های فرکانس رو خوب تولید میکنه. در مقایسه سال گذشته تک اسپیکر بود و چه این نسخه چه نسخه سال گذشته جک هدفون ندارند. حسگر اثر انگشت به صورت پیشورز مثل always on display همیشه فعال نیست، بعد خودتون فعالش کنید. در حالت عادی بعد یه بار دکمه پاور رو بزنید و بعد اجرا بکنید که خوبه، یک کمی از حد استاندارد پایینتر محل قرارگیری، اما از اون طرفی قابلیت جالبی داره. بعد از اینکه گوشی رو باز میکنید، اگر دستتون رو از روی صفحه بر ندارید به یه میانبری میرید که میتونید سریعا به یک سری اپ‌ها دسترسی داشته باشید که فکر میکنم خیلی کارآمده. رابط کاربری اون اکسیژن او اس 11.3 سوار بر اندروید 11. قبلا اکسیژن او اس رابط کاربریش خیلی شبیه به اندروید استاک بود، ولی الان این شکلی نیست. اپ های اختصاصی خودش رو داره برای گالری، نوت و آب و هوا. از اون طرف مابقی عملکردش مختص اپ های خود گوگل. کلی هم رابط کاربریش امکاناتی برای شخصی سازی داره، از پک آیکون ها گرفته رنگ بندی های متنوع و حتی الگوهای مختلف always on display که همشون قابل شخصی سازی هست. یه قابلیت خوبی که رابطه کاربری داره حالت زن موده. زن مود وقتی که گوشی رو تو حالت do not disturb قرار میدید، چیزی که در سامسونگ و اینا با این ناب شناخته میشه. 128 یا 256 گیگابایت حافظه داخلی داره. چیپست اون جالبه، به جای اینی که امسال از کوالکام استفاده بکنه رفته سراغ مدیاتک دیمنسیتی 1200 که رد بالاترین چیپستیه که مدیاتک تولید کرده. البته در رد بهترین و بهترین ها قرار نمیگیره، مثلا اسنپ دراگون 888 پلاس، ولی در حد اسنپ دراگون 870 عملکرد خوبی داره. در حین بازی کردن شما اصلا متوجه لگ سکته ریز نمیشین، گوشی داک میکنه در حین بازی کردن، ولی تا قبل از اون خیلی عملکرد خوبی داره، در بعد از اون هم خوبه. یعنی عملکرد چیپست نسبت به گرما خیلی پایین نمیاد، سیستم پخش دمای خوبی داره. باتری، خود باتری نه، تکنولوژی شارژش یکی از اون دلایل اصلی خرید این گوشیه. وارپ شارژ اسم تکنولوژی اختصاصی وان پلاس برای شارژ سریعه. شارژر همراه جعبه این گوشی 65 واتیه و در 30 دقیقه 98% از ظرفیت باتری رو شارژ میکنه. ویو، عالی. بریم سراغ دوربین. دوربین اصلی 50 مگاپیکسلی کواد بیر با لرزشگیر اپتیکال که بسیار کارآمده، جلوتر خودتون نتایجش رو میبینید. دوربین خیلی عریض 8 مگاپیکسلی با حسگر عمق میدان. عکس های دوربین اصلی به صورت پیشورز در رزولوشن 12.5 مگاپیکسلی خروجی گرفته میشن که عملکرد بسیار خوبی داره.
پردازش عکسش خیلی به واقعیت نزدیک، کنتراست خوب، رنگ‌ها خوب، رنگ‌ها دقیق، گستره پویایی رنگ‌ها هم مناسب و دوست داشتنیه. وقتی که به حالت HDR میرید از اون طرف پردازش رنگ‌ها خیلی زیاد میشه. یه نقطه خوبی که پیدا می‌کنه اینه که سایه‌ها بسیار بهبود پیدا می‌کنن. جزئیات هم زیاد میشه. ولی خب همین پردازش اضافهش میتونه برای بعضی ها خوشایند نباشه. دوربین خیلی عریض خب طبیعیه که کیفیت پایین‌تری نسبت به دوربین اصلی داشته باشه، ولی پویایی رنگ‌هاش خوبه، کنتراست خوب، رنگ‌های خوب، اما به صورت پیش‌فرض آوتو اچ دی آره. وقتی که فعال باشه عکس کمی ناخوشاینده. پردازش زیاد و رنگ‌ها غیر واقعی میشن. کنتراست هم خیلی زیاد میشه. وقتی که خاموشش می‌کنی کمی بهتر میشه، ولی از اون طرف جزئیات از دست میدیم و عکس کمی نرم میشه. حالت پورتری عکساشو با دوربین اصلی ثبت میکنه با کمک حسگر عمق میدانی. عملکردش دوست داشتنیه. کنتراست خوب، رنگ‌ها خیلی دقیق، هم پوست و قشنگ در میاره. گستره پویایی رنگ‌ها هم خوبه. اما مشکلی که داره با توجه به اینه که حسگر عمق میدانی داره، ولی گاهی جداسازی سوژه از پشت زمینه به سختی انجام میشه. دوربین سلفی 32 مگاپیکسلیش عملکرد دوست داشتنی داره، رنگ‌ها خوب، کنتراست خوب، دقت رنگی خوبه، اما تا زمانی که حجم نور زیاد بشه. همین که حجم نور یکم کم میشه ها، نویز عکس بالا میره، شارپنسش میاد پایین، که امر طبیعیه دیگه. ولی دوربین سلفیش در حد میان است. عکس‌ها تو محیط کم نور خیلی خوب ثبت میشن با دوربین اصلی. نورسنجی بسیار خوبی داره، کنتراست خوب، رنگ‌ها خیلی طبیعی و خوب ثبت میشن. اما حالت شب رو که فعال می‌کنید خیلی همه چی جذاب‌تر میشه. تراز سفیدی بسیار خوب رعایت میشه. جزئیات بالا میره، کنتراست خوب، نویز بسیار. از اون طرف در محیط‌های خیلی تاریک یه حالت اولترا نایت مود داره که وقتی فعالش میکنی دقیقاً شب رو به روز تبدیل میکنه. عملکردش هم بسیار دوست داشتنیه. خب به هر حال موقعیت‌های بسیار تاریک توش عکاسی کار سختیه و خروجی که وان پلاس نورد 2 5G میده دوست داشتنیه. عکس‌های محیط‌های کم نور دوربین خیلی عریض در حالت عادی واقعاً قابل استفاده نیستن. نورسنجی ضعیف، کنتراست بالا، همه چی خیلی بد و زشت میشه. حالت نایت مود رو که فعال میکنید خوبه، راضی کننده است، شرایط بهتر میشه. دوربین اصلی میتونه در رزولوشن 4K نرخ 30 فریم بر ثانیه فیلم برداری بکنه. عملکردش هم بسیار دوست داشتنیه. کنتراست، دقت رنگ، شدت رنگ ها، گستره پویایی رنگ بسیار جایگاه خوبی داره. لرزشگیری و اپتیکال بسیار کارآمد و خوبه. از اون طرف دوربین خیلی عریض رزولوشن 1080p رو میتونه فیلم برداری بکنه که باز هم کیفیتش خوب و دوست داشتنیه. فقط اینه که کمی رنگ پرید است. در تمامی لنز ها و تمامی رزولوشن ها هم لرزشگیر الکترونیکی هم به خوبی کار میکنه. خیلی خب، بریم سراغ جمع‌بندی و مقایسه با رقبا. قیمت این دستگاه چقدره؟ 400 یورو، حدود 400 یورو. نزدیکترین رقیبش کمی بالاتر گلکسی A72، کمی پایینتر گلکسی A52. جفتشون نمایشگر خوبی دارن، اسپیکر استریو دارن، اما نورد 2 5G سرعت شارژ بسیار خوبی داره، عملکرد باتریش دوست داشتنیه، چیپست فوق‌العاده عالی داره. نقاط ضعفش چیه؟ استاندارد رسمی IP نداره، جک هدفون نداره و من خیلی طرفدار حالت HDR نبودم. پردازشاشو خیلی دوست نداشتم. خب به نظر شما قاتل پرچم‌دار محسوب میشه یا نه؟ دوست دارید مقایسهشو با گلکسی 72 ببینین؟ ویدیوی بعد از این که قرار میگیره در اولین فرصت ویدیوی مقایسه مشخصات سخت افزاری این دوتا گوشیه، تا اگر زمانی قصد خریدشون رو داشتید بتونید بهترین انتخاب رو داشته باشید. ممنونم که تا پایان ویدیو همراه من بودید. خوشحال میشم کانالم رو در یوتیوب سابسکرایب بکنید، در اینستاگرام فالو بکنید. لطف بزرگی. سلام و سرحال باشید. تو این روزهای سخت حسابی جنگجو باشید. ارادتمند شما هر شمال روز، هفت روز هفته، اهورانی عزیز.